سلام دوستان، به پیج من خوش اومدین. آموزش دوخت ماسک در منزل. میخوام بهتون یاد بدم چجوری از یک ماسکی که دارید الگو تهیه کنید روی کاغذ و بعد با هر پارچه‌ای که دلتون میخواد یه ماسک جدید بسازید. بریم با هم ویدیو رو ببینیم. ماسکتون رو تا میکنید و روی کاغذ الگوش رو خیلی راحت با مداد میکشید. سعی کنید از کنارها 1 سانتیمتر بیشتر بکشید چون اون میره داخل دوخت و ماسک کوچکتر میشه اگه اون قسمت رو در نظر نگیریم. و بعد برشش میزنیم و الگومون رو میذاریم روی پارچمون. الگو رو با مداد روی پارچه میکشیم و اون رو قیچی میکنیم. میتونیم ماسک دولا استفاده کنیم و این کار رو دوباره روی پارچه انجام بدین. و بعد پارچه ها رو بذاریم روی هم و اونها رو دو تا رو دوخت انجام میدیم. قسمت پایین و بالای ماسک رو میدوزیم و بعد دو طرفش رو تا میکنیم. اون قسمت رو هم میتونیم با دست و یا با چرخ خیاطی کوک بزنیم. اگه میخوان روی بینیتون کیپش کنین، من از یک ماسک یکبار مصرف اون آهن قسمت بالاشو در آوردم و روی ماسک پارچه خودم کوکش زدم تا بتونم روی بینیم سفتش کنم. بهتره به جای ماسکای پلاستیکی از ماسکای پارچه‌ای که خودمون درست کردیم استفاده کنیم. و در آخر هم 2 تا کش به اون قسمت ها اضافه میکنیم و میدوزیم روش.
امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه دوست داشتین لطفاً با دوستاتون شیر کنین و لایک و سابسکرایب یادتون نره تا به پیج منم کمک بشه. خیلی ممنون.